مواد ساده ای هم داره، خمیرش خیلی ساده است. اگر که میخواین نون قندیتون نازک‌تر و ترش‌تر بشه میتونید امروز میخوایم با هم دیگه یه نون قندی خشک بازاری درست بکنیم به روش خشک‌پزیا. این نون قندی خیلی خوشمزه و خوش عطره و کاملا ترده، در این حال که ترده بافت پوک و سبکی داره و اصلا دندونگیر و سفت نیست. مواد ساده ای هم داره، خمیرش خیلی فوری آماده میشه، نیاز به استراحت هم نداره. اگر دوست دارید که در نهایت یه نون قندی به این تردی و به این خوشمزگی داشته باشین، پس حتما تا آخر این ویدیو با من همراه باشین. برای شروع به 250 گرم کره احتیاج داریم، کره‌ای که همدمای محیطه و کاملا نرم شده. داخل یه ظرف میریزم. بهش 200 گرم پودر قند اضافه میکنم، پودر شکرم میتونید بریزید. برای عطر بهتر این نون قندی نصف قاشق چای خوری هم بهش وانیل اضافه میکنم. وانیل حذف شدنیه ولی به نظرم حذفش نکنید چون که نون قندیتون رو خیلی خوش عطرش میکنه. حالا همزن رو روشن میکنم، حدود 5 دقیقه با دور تند همزن هم میزنم تا این مخلوط یه مقداری روشن و پوک بشه. حین کار چند بار دور ظرف و بالیسک تمیز بکنیم، مواد رو بیاریم به وسط ظرف که همگی به صورت یه دست هم بخوره. به موادمون 125 گرم شیر اضافه میکنیم، یه قاشق چایخوری هم بیکینگ پودر. یه مقداری مواد رو با هم دیگه ترکیب میکنیم. برای این نون قندی خشک به 500 گرم آرد احتیاج داریم که 450 گرمش آرد سفید قنادیه و 50 گرمش هم آرد سبوسدار که حتما باید حداقل یه بار الکش کرده باشین. حالا نصفشو با خیال راحت اضافه میکنم. مواد رو با لسک یا با قاشق همش بزنید و ترکیبش کنید. خیلی آروم این کار رو انجام بدین که آرد این طرف و اون طرف نپاشه. خب ببینید خمیر به دست اومد که فوق العاده چسبناکه و از اینجا به بعد دیگه باید آرد رو کم کم بهش اضافه کنیم تا در نهایت یه خمیر به دست بیاد که در عین لطافتش به دست نچسبه. ولی میزان جذب آرد با هم دیگه متفاوته و در نتیجه میزان آردی که برای این خمیر لازمه ممکنه از 500 گرم یه مقداری کمتر باشه یا یه مقداری بیشتر لازم باشه. پس آرد رو به یک باره اضافه نمی کنیم که خمیر به یک باره سفت نشه. خب دیگه این آخرای کار خمیر خیلی سفته و دیگه با قاشق هم نمیخوره. حالا یا میتونید با سری خمیرزن همزنتون هم بزنید و مواد رو با هم دیگه یک دست کنید، هم میتونید با دستتون این مواد رو یه دست کنید منتها با نوک انگشتا. با کف دست ورزش ندین وگرنه خمیرتون به روغن میفته. با نوک انگشتا این خمیر رو جمعش میکنید و خیلی هم ورزش نمیدیم، در حد یه دست شدن مواد. هنوز خمیر من چسبناکه و من بازم بهش آرد اضافه میکنم. هرچه به آخرای درست کردن خمیر نزدیک میشیم میزان آردمون رو باید کمتر و کمتر کنیم چون به یک باره خمیر سفت میشه. خب خمیر نون قندی هم وسط ظرف جمع شد، به راحتی از کف ظرفم جدا میشه، به دست تمیز اصلا نمیچسبه و در عین حال باید این خمیر کاملا لطیف باشه.
خمیر نونقندی به این مرحله که رسید عالیه. حالا اگر که خمیری که برای شما به دست اومده خیلی چسبناکه، یعنی به دست تمیز میچسبه، باز بهش قاشق آرد اضافه کنید و ترکیب بکنید تا در نهایت به این مرحله برسه. اگر که خمیرتون خیلی سفت شده بود، خیلی انعطاف پذیر و لطیف نبود، میتونید با اضافه کردن چند قطره آب یا شیر به این درجه برسونیدش. و همونطور که میبینین این میزان آردم برای من از این 500 گرم اضافه اومده. خب همونطور که گفتم خمیر نونقندی خشک دقیقاً مثل خمیر نونقندی نرم که توی ویدیوی قبلی آموزشش رو براتون گذاشتم نیاز به استراحت نداره، باید سریعاً داخل سینی فر پهن بشه. 3 تا سینی من اینجا دارم، 2 تا سینی 30/40 و یه سینی 20/20. کف تمام سینی‌ها رو من کاملاً چربش کردم با روغن مایع و آرد پاشی کردم و آرد اضافیش هم خارج کردم. حالا شما باید خمیر رو بین 2 تا سینی 30/40 تقسیمش بکنید و کاملا پهنش بکنید. اگر که میخواین نونقندیتون نازکتر و ترتر بشه میتونید از سینی سوم هم کمک بگیرین و خمیر رو در واقع بین 3 تا سینی تقسیمش کنید. ضخامت نونقندی کاملا سلیقه‌ایه. اگر دوست دارید نونقندیتون خیلی نازکتر در بیاد میتونید مثل من از 3 تا سینی استفاده کنید. لطفاً اگه تا اینجای کارم از این ویدیو خوشتون اومده حتما لایکش بکنید و اگر بتونید توی قسمت کامنت ها قلبی، استیکری، نظری، بازخوردی چیزی برام بنویسین به رشد کانالی که متعلق به خودتونه کمک بزرگی کردین. برای رومال نونقندی یه دونه زرده تخم مرغ و نصف قاشق چایخوری وانیل و یه قاشق چایخوری سرپر شربت بار که من قبلا آموزش شربت بار رو توی ویدیوی بامیه بازاری براتون گذاشتم. لینکش رو بالای ویدیو براتون میذارم. همون ابتدای ویدیو رو که ببینین آموزش شربت بار هست. اگر که شما شربت بار ندارین میتونید از رومالی که توی قسمت دیسکریپشن براتون مینویسم استفاده کنید. حالا خوب با هم دیگه ترکیبش میکنم. میتونید بهش زعفران هم اضافه کنین ولی چون که شربت بار من زعفران داشت دیگه من بهش اضافه نکردم. این دیگه کاملا سلیقه‌ایه. مواد رومال نونقندی خشکمون آماده است. خب من خمیر رو کف سینی میندازم و اول با دست و بعد با کمک وردنه کاملا پهن و نازکش میکنم. اگر وردنه نداری میتونید یا با کمک دست کامل پهنش کنید یا با کنار یه لیوان گرد که حتما هم باید آرد پاشیش کنید که خیلی به خمیرتون نچسبه. هر جا که لازم شد به کمک دستتون این خمیر رو صافش بکنید. سعی کنید که به صورت یه دست این خمیر رو پهنش بکنید که بعدا نونقندیتون هم به صورت یه دست در بیاد و موجدار نباشه. الان خمیر من از این قسمت یه مقداری پارگی داره که با دست کاملا فیکسش میکنم. خب از اونجایی که ما این خمیر رو داخل سینی پهنش کردیم اطراف این خمیر حالت ناصاف داره و همینطور ضخیم‌تره. پس به کمک رول بر یا به کمک چاقو این اطراف خمیر رو کاملا برش می‌داریم، جمعش می‌کنیم. خب ببینید الان خمیر خیلی نازکه ولی به محض اینکه داخل فر رفت یه مقداری افزایش حجمم داره. برای اینکه نونقندیمون داخل فر به صورت موجدار پف نکنه تمام سطح این خمیر رو به کمک یه چنگال سوراخ میکنیم. همه قسمت ها رو سوراخ میکنیم، یعنی یه قسمتش به این صورت صاف و یه دست نباشه، یه قسمتش سوراخ‌دار. تمام قسمت ها باید سوراخ‌دار بشه وگرنه این قسمت ها پف میکنه، این قسمت ها نمیکنه و آخرش نونقندیتون ناصاف میشه. خب من یه سری هم از این ور چنگال میزنم. میتونید به جای چنگال زدن از قلتک سوراخ کنم استفاده کنید که کار باهاش خیلی راحت تره. شما توی این مرحله میتونید خمیرتون رو به 2 یا 4 قسمت تقسیم بکنید که بعدا نونقندیتون هم کوچیک‌تر در بیاد. این دیگه کاملا دلخواهه. این از خمیرمون که کاملا سطحش سوراخ‌دار شد. حالا رومال زرده تخم مرغ رو روش میزنم
و به صورت کاملا یه دست پخشش میکنم. این رومال برای 2 تا 3 تا سینی هست. برای تزیین روش هم میتونید از کنجد سفید استفاده کنید، هم از خلال بادوم، هم از خلال پسته خرد شده. هم میتونید نون قندیتون رو به صورت ساده بذارید. حتما نباید روش کنجد یا مغز دیگه ای بریزین. الان من یه سینی رو کنجد پاشیدم و این سینی رو میخوام خلال پسته بپاشم. کاملا سلیقه‌ایه. اگه روی نونتون رو کنجد میزنین دیگه لازم نیست که با دستتون فشار بدین، ولی برای پسته و همینطور بادوم و یا هر مغز دیگه‌ای که استفاده میکنین این کار لازمه. میتونید باز به دلخواه در کنار این پسته‌هایی که ریختین یه مقداری هم کنجد بپاشین. در مورد دمای فر رو از نیم ساعت قبل روی دمای 180 درجه گذاشتم و الان این 2 تا سینی رو میذارمش طبقه وسط. زمانش هم کاملا تقریبیه، یعنی زمان خاصی رو نمیشه گفت، به خاطر اینکه هم جنس قالبا با هم دیگه مختلفه، هم قدرت فرها با هم مختلفه و همین که ضخامت نون قندیتون ممکنه با من فرق داشته باشه. هر چه ضخامت نون قندیتون کمتر باشه خب زودتر آماده میشه. شما بعد از 15 دقیقه چک بکنین، اگر که نون قندیتون آماده است از داخل فر خارجش بکنین. تا داره نون قندی داخل فر میپزه من سینی سومم آماده میکنم. اگر که بعد از 15 دقیقه دیدین که نون قندیتون هنوز نپخته بازم به پختش ادامه بدین، اما اگر دیدین که نون قندیتون پخته و اطرافش هم طلایی شده ولی روش طلایی نشده، گریل رو در حد 1-2 دقیقه روشن بکنید که روش هم طلایی بشه. فقط باید حتما کنارش بشینین چون مرز بین طلایی شدن و سوختن نون قندی واقعا یه لحظه است. و اگر هم دیدید که هم پخته و هم روش هم طلایی شده که خب به گریل کردن هم احتیاجی نداری. خب نون قندی خوشمزه‌مون هم آماده شد. باید اجازه بدیم که داخل همین سینی کاملا خنک بشه، خودشو بگیره و بعداً از داخل سینی خارجش میکنیم. در نهایت بهتون پیشنهاد میدم که ویدیوی آموزش نون شیرمال رو حتما ببینید و اگرم به پخت انواع نون علاقه دارید بهتون پیشنهاد میدم که همین الان وارد کانال بشید و پلیلیست کامل نان ها رو ببینید. میتونید با ضربه زدن روی تصویر سمت راستم مستقیما کانالمون رو سابسکرایب کنین. تا ویدیوی آینده خدا نگهدار.